به سوریه خوش اومدیم. این پولا رو دیگه نمیدونم که قراره عوض کنن. یه سری هم اعلام جهاد کردن، اوضاع ناآرومه. اینجا رو شبی که بشار اسد سقوط کرد شلیک کردن بهش و همه خرابیایی که این پشت می‌بینی حمله هوایی اسرائیل به سفارت ایران. باورم نمیشه که دارم چه تجربه می‌کنم. میدان امیین و اینا همه طرفدارای دولت هستن که اومدن بیرون و حمایتشون رو نشون بدن. من خیلی یهویی تصمیم گرفتم که سعی بکنم به سوریه سفر بکنم و فوق‌العاده هیجان دارم. سفر به سوریه واقعا یکی از آرزوهام بوده توی این چند سال اخیر و به خاطر شرایط سختی که اونجا داشته موقعیتش پیش نیامده بود و امروز دقیقاً 2 ماهه که سوریه آزاد شده از حکومت دیکتاتوری بشار اسد و همه چیز 180 درجه دگرگون شده، عوض شده و اکثر آدم‌های سوریه فوق‌العاده خوشحال و پر امید و هیجان زده هستن از آنچه که به سوی کشورشون داره میاد و خیلی خوشحالم که بتونم سوریه رو تو این شرایط خیلی خاص تاریخی ببینم، تجربه کنم، حس و حالش رو بفهمم و امیدوارم که این سفر بتونه انجام بشه. دارم الان پرواز میکنم به بیروت، پایتخت لبنان و از اونجا سعی میکنم زمینی برم سوریه. متاسفانه به خاطر شرایط سیاسی که توی 10 سال اخیر تو سوریه بوده و جنگ داخلیش و سیاست‌های ایران و دخالت مستقیمشون توی مسائل این کشور، الان که سوریه آزاد شده ایران از 2 ملیتی هستش که اجازه ورود به سوریه رو ندارن مردمش، ایران و اسرائیل. من یه پاس دوم غیر ایرانی دارم، اما خب تو پاسپورتم محل تولدم ایرانه و هیچ ایرانی تا اونجایی که من میدونم یا ایرانی تباری توی این 2 ماهه نرفته سوریه که بدونیم میذارن همچین کسایی هم وارد کشور بشن یا نه. بریم ببینیم که اجازه میدن من وارد بشم. خیلی خیلی امیدوارم. 4 ماه بود که میدونستم این هفته میخوام برم سفر و قرار بود برم بوتان، یکی از کشورهای خیلی زیبا و طبیعت زیبا. 2-3 روز پیش که اومدم بلیط هواپیما رو بخرم یهو یه حسی بهم الهام شد که نه، سوریه تو رو طلبیده و یهو بوتان به سوریه تبدیل شد. و البته که مشخص نیست بتونم وارد سوریه بشم به خاطر شرایطی که الان هست و به خاطر ایرانی تبار بودنم. تمام تلاشمو میکنم با امید زیاد و هیجان فراوون. الان پرواز میکنم به بیروت و زمینی میرم به سمت مرز سوریه و بریم ببینیم راه میدم من یا نه. خب رسیدم بیروت و مستقیم دارم سعی میکنم برم مرز سوریه. الان مینیبوس که میتونم به قیمت $3 تا شاتوره و از اونجا میشه باز هم تاکسی مشترک گرفت تا خود دمشق. بریم که 2-3 روز پیش هم مثل که مراسم خاکسپاری نصرالله بوده و تمام خیابون‌ها پر از پلاکارها و پر از تابلوها و عکس‌ها و نقاشی نصرالله است. من وارد سوریه شدم. به من ویزا دادن، ویزا که نه، حتی الان شرایط سوریه هنوز انقدر همه چی در همه و اینا. چند هفته اول که ویزا اصلا نبود، الان اگه از مرز هوایی بیای ویزا باید میدن تو فرودگاه و یه هزینه باید پرداخت کنی که مثلا ما پاس اروپایی $125. مرز زمینی هنوز سیستم رو توی مرز درست برپا نکردن، برای همین یه بمب میزنن و داخل میشن. همه چی اوکی شد. نیم ساعت طول کشید که رفتن اومدن، خیلی خیلی مهربون بودن، میگفتن همه چی اوکی. بعد یکم شک داشتن اینا که فامیلی من مثلا عربی میزنه. بعد متوجه نشدم محل تولدم تهران و مثل که اون کسی که پاسپورتم دستش بود خیلی هم عجیبه ولی انگار که نمیدونست ایران. آخر سر طاقت نیامد گفت فامیلیت عربیه؟ من نه بابام. گفت
مصری رفتم بعد منم یه نگاه کرد که خب کجایی و نخواستم دروغ بگم چون همیشه توی چیز ایمیگریشن بهتر که همیشه راستش رو گفتم ایرانیه مهرزاد گفت به دوستاتم بگو و خودت هم دفعه دیگه خواستین حتما به سفارت ویزا بگیرید به سوریه خوش اومدیم تازه همه جمعه صبح بخیر از دمشق سوریه توی بابتوما هستم قسمت بافت قدیمی شهر هوا خیلی سرده ولی چه حس خوبی قدم زدن توی یک سوریه پر آرامش و بیدار شدن توی قدیمی ترین شهر و پایتخت دنیا به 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 صف نونوایی عین صفای نون خودمون به چه بویی میاد هلو هاي يلا خليني اتصورك جالبه که ماه رمضونه و الان نزدیکای ظهره و اکثر جایی که غذا میفروشن بازن نون فروشی ها همه بازن صف طولانی هم خرید میکنن و هیچ مشکلی هم نیست چند نفر من گفته بودن که ماه رمضون خیلی قراره اینجا توی سوریه سختگیری باشه و گفتن اگه روزه خواری کنین زندان و دستگیری و اینا و واقعا اینجوری نیست و صف نون و مغازه هم اکثرا مسلمون هستن چون این قسمت قدیمی شهر ساکنینش بیشتر مسیحی هم ولی خب همه محجبه و البته نمیدونم خرید میکنم برای دیرتر یا نه ولی رستوران ها بازن سوپرمارکت ها بازن میبینی که آدم ها غذا هم میخورن و کسی هم مشکلی نداره پشت من توی این مغازه میبینی که کلی ماته میفروشن این ماته رو اگه آمریکای جنوبی رفته باشین میشناسین نوشیدنی معروف و مخصوص کشورهای آمریکای جنوبی آرژانتین پاراگوئه و اینا که تقریبا میشه گفت همه مردم اونجا یه اعتیادی به این دارن یه سری برگا مثل چای خاصی که با آب داغ بعضی وقتا سرد همیشه دستشون رو مینوشن سوریه هایی که خیلی سال پیش مهاجرت کرده بودن به آمریکای جنوبی اینو به اینجا برگردوندن و یه جوری وارد فرهنگ سوریه شده یه جوری که حتی اینو بخشی از فرهنگ خودشون میدونن شاید خیلی از آدم‌ها اینجا حتی ندونن که این از آمریکای جنوبی اومده و هر جا که بری هم لیواناش پیدا میشه هم خود نوشیدنیش خیلی جالبه من تا حالا ماته رو توی خاورمیانه و خارج از آمریکای جنوبی ندیده بودم انقدر رایج باشه جایی You're from Damascus? This design is special for Damascus. For Damascus, right? Special. Yes, I see everywhere. No, that person, another person, the design different. This design for Damascus, but the other design, the same Lebanon, not okay. from Damascus. Okay. When I finished here, Yeah. here I want to write Quran. Okay. Quran here and here. So now I will make like this one here, like this one here. From here, the same. How long it takes you to do 1 week. the new flag? Are you happy for Syria? Now very nice. Yes. Now very nice. Yes. But before no. Yes. Before very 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 difficult. Everything haven't. Everything haven't. Now everything we have war. Everything. وای نمیدونین چه بویی میاد اینجا به به
smells so good. So good. به به یه دونه داغشو داد بهمون. روزه خواری کنیم در منوع عام. نه یواشکی ولی میگم روزه و میفروشن و همه میخورن. خیلی بوی خوب میاد جاتون خالی. بازار بزرگیه است، یکی از مارکت‌های خیلی قدیمی شهر دمشق، بغل مسجد اموی، قلب تپنده شهر. روزه و دکونا همه باز، همه مشغول خرید و جنب و جوش. کلی اینجا مغازه‌های خوشبار و ادویه فروشی و شیرینی فروشی هست، عطر فروشی، صابون‌های مختلف، صابون‌های سوریه خیلی معروف هستن و کلی مغازه‌های مختلف. Good morning. How are you? I am fine. About yourself? I'm from Iran. From Iran? Okay. Yes. How are you? I am fine. How about yourself? I'm good. Very are happy to be here. You are journalist? No, I'm a traveler. Traveler. Okay. Yes. Coming from Iran, from Tehran? No, I live in Europe. In Europe, okay. Yes, I live in Spain. Originally from Tehran, from Iran. Yes, Tehran. You live in Europe. Yeah. Which country are you living in? Spain. Spain. Very nice. I've been there many times. In Spain? Yes. And Iran? No. You should go. It's very nice. It's a nice country. I heard about it, but I've been in most of Europe. Huh? وای بچه‌ها ببین اینجا توی بازار چی پیدا کردم. Wow, what is his name in Arabic? عوجة عوجة Oya. عوجة جا Ja? عوجة أيوة عوجة Ah. Yes. هیچ وقت فکر نمی‌کردم یه روز توی خیابونای دمشق چاقاله بادون بخورم وسط زمستون. واقعا فکر کنم شاید 20 سال بیشتر باشه که چاقاله بادون نخوردم. اصلا یادم نمیاد آخرین بار کی خوردم و قسمت من این بوده که اینجا توی دمشق بخورمش. جاتون خالی، قشنگ مزه وطن میده. اینم وسط بازار شهر و لباسی خانوما که همینجوری علنی بیرونه دکه بیرون گذاشتن. شهری که میگن الان انقدر اسلامی شده که دیگه همه چی ممنوع شده و اینا. اینجایی که من میبینم هیچ خبری از اون چیزی که ما میشناسیم از شهر و کشور اسلامی اینجا نیست. من الان چند ساعته که رسیدم سوریه. من واقعا خیلی یهویی و بی برنامه 3 روز قبل از این سفر تصمیم گرفتم یهو که تو این شرایط بیام سوریه و بالاخره با چند تا دوستام که سوری هستن و یا با این کشور رفت آمدی دارن اطلاع دارن مشورت کردم و همه به من گفتن که نیا. گفتن اولا راد نمیدن چون ایرانی تباری. بعد گفتن اگرم حالا تونستی بیا این وقت به کسی نگه من ایرانی هستم، باهات خوب رفتار نمیکنن، از ایرانی‌ها متنفرن فلان. ماه رمضون الان نیا، روزه خواری یعنی توی روز نمیتونی غذا بخوری، همه جا بسته است. این دولت جدید خیلی اسلامیه، گفته اگه روزه خواری بشه جرمش دستگیری و بازداشت و زندانه. حتی که دوستان سوری برام یه ویدیو فرستاد دیروز که توی هواپیما داشتم سوار میشدم. ببینی این پسر روزه خواری کرده گرفتنش، نشون میداد که یه نفر رو گرفتن. اصلا معلوم نبود ویدیو مال سوریه هست مال کی هست، اگه طرفو گرفتن دلیلش چیه. خلاصه که میخوام بگم الان من دارم توی دمشق راه میرم تک و تنها و همه چی امن و امانه. اولا که رام دادن، دوما تو این چند ساعته با هر کسی که صحبت کردم و گفتم ایرانی هستم هیچ کسی هیچ برخورد بدی نداشته، همه خیلی اوکی بودن. از صبح تا حالا 2-3 بار غذا خوردم، تمام خوراکی فروشی‌ها بازن، همه در حال خریدن. کسی کار نداره که چیزی رو تو رمضون میخوری نمیخوری، نه کسی نگاه میکنه نه کسی کار داره. خلاصه که میخوام بگم همه چیز همیشه به اون تیرگی که خیلی ها فکر میکنن و دید منفی که دارن نیست. واسه همین من شخصا همیشه روی حس شما خودم تصمیم میگیرم، همیشه تحقیقم رو انجام میدم، ولی واقعا میخوام بگم اگه به حرف خیلی آدما و اطرافیان میخواستم گوش کنم
از این 114 کشور شاید نصفش هم نرفته بودم. نمیگم که الان اینجا همه چی امن و امانه و گل و بلبله و هیچ مشکلی نیست و تو جاهای دیگه اصلا منظورم این نیست. آدم باید مراقب باشه، باید تحقیق بکنه، باید حواسش جمع باشه، ولی همه چیز توی این دنیا به اون تیرگی و به اون تاریکی که همیشه فکر میکنیم نیست. تجربه من اینه که معمولاً دنیا قشنگتر و روشن‌تر از این چیزی که تصورشو داریم و همچنین امن‌تر از این چیزی که ما می‌بینیم و توی تلویزیون بهمون نشون میدن. اگه فکر کردین اینا میوه تازه است، سخت در اشتباهین. مگنت یخچاله، خیلی ولی طبیعیه. خب این بازار رو قبل از اینکه جنگ شروع بشه دولت ترکیه خیلی سرمایه‌گذاری کرد و کمک کرد که اینجا رو بازسازی کنن و تر و تمیز و مرتبش کنن. خیلی در هم بر هم بود. سقفش و تمام مغازه ها رو، زمینش و همه اینا رو به خرج ترکیه و توسط یونسکو بازسازی کردن. این قبل از شروع جنگ بود که رابطه ترکیه و سوریه خیلی خوب بود. 2007 2008 اینجا مسجد اموی دمشق یکی از قدیمی ترین مسجدهای سوریه، یکی از مهمترین جاهای دیدنی سوریه. حدود 1400 سال قدمت داره اینجا. ششمین خلیفه امویان ولید بن عبدالملک اینجا رو ساخته. قبلا اینجا کلیسایی بوده. طی 8 سال و 12,000 کارگر و هنرمند که از مصر و ایران و روم و تونس باستان و جاهای دیگه آورده بودن اینجا رو ساختن. مسجدی فوق‌العاده زیبا و بزرگ با معماری خیلی خیلی خاص. شاید بگم که از قشنگ‌ترین مسجدایی که تا الان دیدم. پشتم نشون دادم بانک مرکزی شهر بوده، خزانه شهر بوده تو دوران قدیم. 7 تا کلید داشته که هر کلیدش دست یک نفر بوده. هر وقت که لازم بوده درش رو باز کنن 7 نفر رو باید همزمان صدا می‌زدن که بیان اینجا و درش رو باز کنن و از سرمایه چیزی بردارن، به کسی کمک کنن، خیریه یا حالا برای هر کاری. نقاشی فوق‌العاده زیبایی که روش هست تا 150 سال پیش قایم بوده زیر یه تیکه چسبی مانند یه لایه‌ای روش بوده همیشه که یه آتش سوزی اینجا میشه، اون آتش باعث میشه که اون لایه سوخته بشه و تازه معلوم بشه که زیر این چه نقاشی زیبایی هست. پشت سر منم مقبره و حرم رقیه دختر حسینه که از جاهای دیدنیه که مخصوصا گردشگرای شیعه براشون اهمیت داره و بهش سر میزنن. دارن اینجا رو بازسازی میکنن. یکم سر و صداه داخلش نمیرم ولی از بیرون نشونتون میدم. توسط ایران و در سال 1985 ساخته شده. پشت سر من کلیسای عمری هست نزدیک مسجد امویه که رفتیم دیدیم. وقتی که خلیفه امویه اینجا اومدن و این مسجد رو ساختن، اون موقع خب تعداد مسیحی‌ها اینجا بیشتر بود و اون مسجد یه کلیسای خیلی بزرگ بود. وقتی تعداد مسلمان‌ها هی رو به بیشتر و بیشتر شدن که شد، اون کلیسا رو یه جورایی خریدن از مسیحی‌ها و تبدیلش کردن به یه مسجد و این کلیسایی که پشت من سرمن دیدین این یه مسجدی بود که اونو تبدیل کردن به کلیسا ولی هنوز یه مناره‌شو نگه داشتن. Sorry, what is this one? Juice, I think lemon juice.
هذا عصير ليمون. And pomegranate? No, it's Wow. What do you call this bread? معروف. Maru? معروف with a cap. So how is the new government now preparing to build a new, like SCS, how are they preparing for a new government? Well, in the past few weeks, they invited a lot of people, civilians, artists, businessmen, knowledge people, like professors from universities, to attend a very huge meeting. They were trying to discuss the future of Syria together. It was a very good step towards the democracy. And after that, they made an announcement that they now will move forward to the next step. The president already announced a committee to study a subject or a project to modify the constitution to make sure that when we arrive to the next step that it will be ready for the elections. Because before the elections, you need to have a lot of things prepared before the elections. Especially before that time, in the previous government, everything was under control of one party. So the first thing that they did, they removed this subject from the constitution, that now everyone can be part of this. But they are still working on it, they are still studying, they're still they didn't issue anything formal yet, but they will do in the next few months. What is this? قوزبند میفروشن، چقدر جالب. قوزبند؟ کمربندش فارسی بلدی؟ نشینی که بیایی چون ایرانیای زیادی توی سالهای اخیر واسه سفرهای زیارتی و سیاحتی و اینا و دلایل دیگه توی دمشق زیاد میمدن. وقتی که میبینن من اینجا دارم با دوربین فارسی حرف میزنن، تمام این دستفروشا چند کلمه فارسی اینا بلدن و خیلی جالبه که تشخیص میدن و جواب میدن. Where are you from? Me? Nemsa. Nemsa, yeah, welcome. Iran and Nemsa. Yeah, welcome, yeah, welcome. You know Nemsa? You know Nemsa? No, Nemsa. No? Do you know Iran? Do you know Iran? Iran? Yeah. No, Iran. Iran, الموت لإيران. الموت لإيران. احكي لك كلمة كامل. كروانجو. كوسوفي. این كوسوفي. کسوفی حمار کسوفی. تا اونجایی که عربی من میکشید یه چند تا فوش نصیب کشور اون کرد که کاملا قابل درکه و یه چند تا فوش هم به رفیقش داد. نفهمیدم دیگه به اون چرا فوش داد. صلاح‌الدین بنیانگذار حکومت ایوبیان بود و اولین سلطان مصر و شام محسوب میشه. مجسمه‌اش رو پشت سر من میبینین کنار ارگ دمشق، در قلب دمشق. و اینجا رو توی 800مین سالگرد تولدش دولت قدیم حدود 80-90 سال پیش این مجسمه رو ساختن. So you say this is Bashar Assad? Bashar? And who is this one? Yes. Hafiz, okay. The father? حافظ الاسد. Yes. And the brother, no? خب از وقتی که دولت جدید یعنی دولت قدیم سقوط کرده، یه بازار بزرگ از سوغاتی‌ها و سوونیرهای جدید توی سوریه به وجود اومده. کلی پرچم‌های جدید رو همه جا می‌بینی که دستبند و گردنبند و چیزهای مختلف تولید کردن. دمشون گرم. این پرچم جدید سوریه است که رنگ سبز اینوریه. رنگ بالاش قبلا قرمز بود، الان سبزه و از 2 ستاره به 3 ستاره عوضش کردن. این پرچمیه که قبلا هم سوریه داشت وقتی که استقلالش رو از دولت فرانسه گرفت. پرچم سوریه این شکلی بود. بعدن که سوریه و مصر به یک کشور برای مدت کوتاه تبدیل شدن، پرچمشون عوض شد که الان دوباره به این قبیل پرچم برگشتن.
حالا چیز باحال چیه اینجا؟ جوراب هایی که با عکس بشار اسد روشه که دیگه دلیلش هم مشخصه، به شکلی توهین آمیز از این چیزای جدید میگیرن و استفاده میکنن. کلی هست توی همین جای شهر. صراف این همه پول شمردم شد $50 فقط. این پولا رو دیگه نمیدونم که قراره عوض کنن. پرچمشون رو که عوض کردن. توی 2000 تایشون هست، 2000 لیری. نزدیک شهر قدیمی دمشق اینجا دفتر نمایندگی حج و زیارت ایران رو داریم که بعد از سقوط دولت بشار اسد درش رو تخته کردن و این شعارها رو هم روی شیشهش نوشتن. اسد گان، خامنه ای لودین. اسد رفته و خامنه ای داره رفتنش لود میشه. سفارت ایران در دمشق رو هم بستن و همه افرادی که تو سفارت کار میکردن رو بیرون کردن و اونجا هم یه سری عکس و تصاویر دیدم که پرچم ایران رو له کرده بودن و یه سری شعار نوشته بودن و اینا که خب قابل درک هم هست با توجه به نفوذ و دخالتی که ایران توی جنگ این دهه اخیر سوریه داشته. مردم سوریه دل خوشی از حکومت ایران ندارن. You always work here? Yes, sir. Closed? This place is closed? Yeah, close. No more people from Iran. Nobody. مردم عکس عزیزانشون رو که نتونستن بعد از سقوط هم پیدا کنن، بعد از باز شدن در زندان ها اینجا زدن. هزار سوری توی این جنگ مفقود شدن و هیچ وقت پیدا نشدن، سرنوشتشون هیچ وقت مشخص نشد. حتی الان که دولت سقوط کرد و در زندان ها باز شد و هزار زندانی تونستن، زندانیایی که سیاسی بودن تونستن آزاد بشن، همچنان کلی آدم هستن که هیچ وقت پیدا نشدن و مفقود موندن و خانواده‌هاشون هیچ وقت نفهمیدن چه بلایی سرشون اومده. الان که بازار دارن میبندن بهتر میشه دید که بعد از بازسازی چجوری شد. اومدیم اینجا چای بخوریم. به خیار رو هویج رو بردن، خیار با نمک و پاپکورن. چه باحال. اسنک کنار نوشیدنی. امروزم تا الان به خیر گذشت. روز خیلی خوبی بود توی دمشق. الان اومدیم با بچه‌ها نشستیم یه چایی بخوریم، یه دسری بخوریم. فردا برنامه این بود که زمینی برم سمت ماریولا، بعدش هومس، بعدش حلب و شب اونجا بمونیم که یکم اوضاع دگرگون شده توی سوریه. سمت سواحل غربیش توی لاتاکیا قسمتی هستش که علوی‌ها خیلی اونجا زندگی میکنن. اینا کسایی هستن که یک اقلیت شیعه حساب میشن که خود بشار اسد از همین اقلیت بوده و خیلی از کسایی که با خود دولت بشار اسد بودن، توی ارتشش بودن یا طرفدارش بودن، توی اون قسمت یا زندگی میکنن یا الان بعد از سقوطش رفتن برگشتن اونجا، حالا یا قایم شدن یا هر چیزی و اونا امروز شروع کردن یه سری حمله کردن و دولت جواب داده. خلاصه که تو هومس هم مردم ریختن بیرون و یه سری هم اعلام جهاد کردن و یکم اوضاع ناآرومه. البته اینجا که من هستم هنوز همه چی اوکیه ولی هیچ ماشین و هیچ راننده‌ای حاضر نمیشه که فردا به جاده بره چون که میترسن اوضاع یهو خراب بشه. به خاطر همین فعلا کنسله. فردا احتمالا میرم سمت جنوب سوریه به بوسرا. البته بخوابیم پاشیم ببینیم اوضاع چجوریه، شاید همه چی کلا عوض بشه تا صبح ولی امیدوارم که همه چی فردا آروم بشه و بعد برنامه‌ها رو چجوری میشه تغییر بدیم که تا اونجایی که میشه بیشترین حدی که میشه سوریه رو بتونم ببینم. ولی در همچین کشوری بودن
دقیقاً اینه که توی کشوری که توی همچین شرایطی بوده توی دهه اخیر هیچ چیز قابل پیش بینی نیست و شرایط هر لحظه و هر روز عوض میشه به بهتر به بدتر و حالا من که گردشگرم و توریستم و میام چند روز میرم ولی از نزدیک دیدن این که واسه خود آدمایی که اینجا زندگی میکنن چقدر همه چی لبه تیغه میزه و چقدر سریع و راحت از یه لحظه به یه لحظه دیگه همه چیز میتونه عوض بشه حتی درکش واسه یک روزم تجربه خاصیه. امیدوارم که حالا سفر من اگه به هم بخوره خیلی مهم نیست، امیدوارم که برای مردم اینجا همه چیز به خوبی پیش بره و این انقلابی که این همه برای زحمت کشیدن رو به راحتی از دست ندن و اوضاع دوباره بد نشه، جنگ داخلی شروع نشه. ولی خب به عنوان کسی که از بیرون نگاه می‌کنه کار خیلی زیادی از من سخت نیست. بریم و بخواهیم و دعا کنیم که فردا همه چی آروم باشه. اینجا جلوی سفارت سابق ایران در دمشق که درش رو تخته کردن. کسی اینجا نوشته فری ایران، زن، زندگی، آزادی و به انگلیسی woman life freedom که خیلی عجیبه چون اینو حتما یک ایرانی نوشته. اینجا رو شبیه که بشر از سقوط کرد شلیک کردن بهش و همه خرابیایی که این پشت می‌بینید از حمله هوایی اسرائیل به سفارت ایرانه و اون ساختمون هم جزو سفارت ایران حساب میشه. Oh, we are here at the sword. Last time I was here in the morning. We couldn't take pictures here. Really? It was so strict taking pictures of the sword. مردم این انقلاب رو راحت از دست نمیدن و ببین با کوچکترین اتفاقی که افتاده و تو شهرهای دیگه شلوغ شده سریع میریزن بیرون و حمایت میکنن از این دولت و قرار نیست این آزادی که به این سختی به دست آوردن رو به همین راحتی ها از دست بدن. اکثر کسایی که من باشون حرف زدم با وجود همه شک و تردیدها یا بی‌اعتمادی هایی که شاید به دولت کنونی داشته باشن از بودنشون راضین، خوشحالن و میگن که هیچی بدتر از بشار اسد نمیتونه باشه. بعدامي انت شمعة حمصية نادي فزعة حمصية نادي فزعة يا مسند حمزنا. باورم نمیشه که دارم چه تجربه میکنم. میدان امیین اصلی ترین و مهمترین میدون شهره و اینا همه طرفدارای دولت هستن که اومدن بیرون و حمایتشون رو نشون بدن چون تو شهرهای دیگه شلوغ شده و میخوام بگن که ما این انقلاب رو به راحتی از دست نمیدیم.